با درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید و در این ایام بهاری با برنامه‌ریزی درست و مدیریت سلامتی خودتون بتونید همیشه تندرست بمونید. خب ممنونم از توجه و نظرات خیلی خوبی که در رابطه با این برنامه زنگ سلامت دارید و لطف و محبتی که به بنده و این برنامه ها دارید. امیدوارم شما هم با استفاده با موقع و خوب از این تمرین ها بتونید همیشه سلامتیتون رو به دست بیارید و اگه هم سلامت هستین و مشکلی ندارید همیشه در پیشگیری بتونید گامه های خوبی بردارید و از دهها مشکل و ناراحتی پیشگیری بکنید. همجوری که بارها گفتم تمرین ها و نکاتی که در این برنامه میدیم علاوه بر این که آسیب ها و بیماری های قسمت های مختلف بدن رو میتونید باهاش خوب بکنید، حتی اگه آسیب و مشکلی هم ندارید میتونید با انجام این تمرین ها از خیلی از مشکلات پیشگیری بکنید که پیشگیری یکی از مسائل خیلی مهم تحقیقات و توصیه کارشناسان در این سالها هست و امیدوارم شما هم با استفاده به موقع از تمرینات و اطلاعات و آگاهی که به دست میارین بتونید گام های خوبی را در این مسیر بردارید. خب در این برنامه در رابطه با یک آسیبی صحبت میکنیم به اسم temporomandibular joint که این مفصل فک هستش. خب همینجوری که اینجا میبینید این استخوان سره و اینجا این فک پایینه، اینم فک بالا و اگه دقت بکنید ببینید اینجا یک استخوان به اسم کاندیل یک قسمتی مفصل داره با استخوان تمپورال که این قسمت استخوان بالاییه و قشنگ بغل سوراخ گوش ماست که اگه دستم بزنید اینجا وقتی دهنتون باز بسته میکنید این مفصل حرکت میکنه و متوجه اون مفصل به راحتی میشید که یک غضروف کوچکی هم اینجا داره که این مفصل در تمام فعالیت‌های حرف زدن، جویدن فعالیت داره، کار میکنه و متاسفانه به بعضی مواقع دچار آسیب بشه. به طور مثال یکی از اونها تراما هست، مثل ضربه خوردن، برفرض تو ورزش‌های بوکس ضربه اگه به این فک و اینا بخوره میتونه آسیب پیدا بکنه و یا در بعضی از مواقع به خاطر مشکلات فک و دندان هاست که میتونه خیلی شدیداً آسیب ببینه. خب همینجوری که در عکس ها میبینید ببینید از اینجا یه سری مایچه ها میان به اینجا وصل میشن و این مفصل یکی در این جهت حرکت میکنه که باز و بسته میشه دهن ما و یکی هم یه مقدار از بغل حرکت داره که در این جهت و این جهت حرکت میکنه. به همون خاطر این به طور مثال اگه یکی دندونهای طرف این قسمت رو کشیده باشه یا آسیب داشته باشه که نتونه غذا بجوه با این طرف، این مایچه ها ضعیف میشن، این مفصل اینوری خوب حرکت نمیکنه و خیلی مشکلات زیادی میتونه ایجاد بیاده. در بعضی مواقع اصلا دیسلوکیت میشه، یعنی از جا در میره که با سری تکنیکا میشه اونو جا انداخت. ولی مواردی که باعث آسیب میشن یکی آسیب هایی که به دندون ها وارد میشه، برفرض سریا سیم هایی توی دندان میذارن یا ایمپلنت میکنن، یه 4-5 ماه یکی با این طرف نتونسته غذا بجوه. به همون خاطر ضمن این که این مفصل اینوری یا اگه اینور باشه فرق نمیکنه آسیب میبینه، مایچه های اون طرف هم میتونن آسیب ببینن و درد زیادی ایجاد میکنه. یه سری مواقع به خاطر فرم و پاسچر بد سره که میتونه این آسیب ایجاد بکنه. خب میدونیم که این قسمت استخوان سر بالای گردنه و دهها مایچه از شونه ها میان به اینجا وصل میشن که اگه اینها هم آسیب داشته باشن باز میتونه یه مقدار به این فشار وارد بکنه و یا در بعضی از مواقع حتی ناراحتی های مثل ناراحتی گوش میتونه به این آسیب وارد بکنه یا
برفرض بعضی مواقع ها به خاطر خمیازه های خیلی بزرگ که دهن کامل باز میشه میتونه فشار به اینا وارد بشه. به هر حال به طرق مختلف این مفصل میتونه بهش فشار وارد بیاد و مشکلی که ایجاد میشه این غضروف اینجا بعضی وقتا میتونه یکم آسیب ببینه و یا مایچه ها ضعیف بشن و یا کلا خشک و سفت بشه که اینو با روش ها و تکنیک هایی که اینجا نشون میدم میتونید به خوبی مدیریت بکنید. اینم توجه بکنید که یک برنامه حدود 2-3 سال پیش با دکتر معروفی که امیدوارم هر جا هستن تندرست سلامت باشن داشتیم در این مورد، ولی اون موقع از استودیو برای ما رو ضبط میکردیم و یه سری عکس برای شما گذاشتم. به همین خاطر تصمیم گرفتم که یک برنامه مختص این بذارم برای شما که بتونید خوب استفاده بکنید. پس این استخوان مندیبولار هست که این فک پایینه یک کندیل داره اینجا اینجا وصله و اینم تمپورال هست که این استخوان بالاییه و اینم مفصلشه که دیگه میبینید. خب حالا فرض کنیم یا به خاطر تروما اگه شدید باشه که معمولا دکتر میرن عکس میگیرن ببینن چی شده، جا میندازن و در سایر موارد که آسیب اونقدر ترومایی نبوده و جدی نبوده و اینا، ولی درد زیاد میتونه دچار سردرد بکنه، دچار درد همین قسمت بکنه، تورم و التهاب میتونه ایجاد بیاد و از همه مهمتر همونجوری که اشاره کردم مشکلاتی که ناشی از دندون هاست مثل کشیدن دندون یا ایمپلنت کردن دندون یا به هر دلیلی که دندون های یک طرف مشکل داشته باشن به خاطر عدم جویدن و عدم استفاده این مایچه ها دچار آتروفی میشه. یکی از مریضام اخیراً بنده متوجه شدم که برای ناراحتی شونه اومده بود ولی دیدم یکم ایسیمتری که در واقع نامتقارنه. وقتی که بهش گفته که بله این 2-3 سال پیش تو ورزش راگبی بهش فشار آورده شده و خودش مثلا تشخیص نداده بود و فکر نمی‌کرد که مشکلی داره، ولی وقتی بهش نشون دادم کاملا نامتقارنه با یه سری تکنیک‌ها و درمان‌ها خیلی زودم خوب میشه. پس اگه احیانا دردی در این ناحیه داشتید در همین قسمت زیر گوش یا سردردها بعضی وقتا میتونه ناشی از باشه یا ایجاد درد در گوش اگه داشته باشین، همیشه یا دندون هاتون مشکل داره یک طرف، همیشه میتونه این جوینت هم این مفصل هم درگیر شده باشه که میتونید پیش همکاران فیزیوتراپیست برید که معاینه بکنن و ببینن مشکل چیه. خیلی وقتا هم بعضی وقتا اینایی که شبا تو خواب دندوناشون رو به هم میسابن و دندون قروچه دارن میتونن دچار این مشکل بشن و یا کسانی که همونجوری که گفتم یه سری بریز در دهن میذارن برای سیمکشی و اینا تنظیم دندون ها میتونن به این مشکل بر بخورن. خب حالا میخوایم یه سری تکنیک ها و تمرین های نشون بدیم که چجوری این آسیب رو به خوبی مدیریت بکنید و در طی چند هفته معمولا اکثرا خوب میشن. همینجوری که تو ماجل بهتون نشون دادم حالا رو صورت این خانم هم نشون میدیم. ببینید اگه اینجا رو دقت بکنید این سوراخ گوشه همینجوری گفتم، اینم همون مفصله که دهنتو باز کن ببند. آفرین. خودتون دستات حالا بذار اینجا قشنگ میبینید که نه اینجاست. آفرین. اون مفصل رو باز و بسته که بکنید. بعد بعضی وقتایی که این حرکت انجام میدیم میبینید که حرکت نامتقارن برفرض اینور چپ یا راست با هم خونی ندارن، اونم باز نشون میده که این مشکلی داره. خب همونجوری که گفتم پس برای درمان این یه سری مایچه های گردن برفرض این مایچه استرنوکلوید ماستوئید از اینجا میاد و به اینجا وصل میشه و تنشن یا آسیب های اون هم میتونه باز اینو مورد تأثیر قرار بده. به همون خاطر یه 3-4 تا تمرین خیلی خوب برای مایچه های گردنی که به اینجا وصل میشن انجام میدیم و یه سری تمرین های هم برای اونجا. اولین کاری که خیلی خوبه برای این TMG یا تمپورومندیبولار جوینت، 2 تا انگشت تو اینجا میذارین روی مفصل و خیلی راحت ماساژ میدین. یواش، نایسلی، سلولی پلیز.
یکم فشار اولش کم باشه، بعد میتونید فشار رو بیشتر بکنید. اگه یک طرفه، یک دست رو میذاریم پایین، فقط با یک دست فشار میدین، یکم ببینید اینجا باشه. آفرین. خیلی فشارش باید دیگه کم کم بیشتر بکنید که قشنگ حس بکنید اون ریلیز میکنه. معمولا اینجاها به خاطر اینکه این مفصل زیاد استفاده میشه، پر تنشن، خشکیه. حتی در افراد سالم هم که اینجا رو ماساژ بدی متوجه میشین که یکم درد و اینا حس میکنند. اینه که افراد سالم هم قشنگ یا این دوتا انگشت اینجا میذارید انجام میدید، یا این انگشت رو اینجوری بذارید که اول یک بار دهن رو باز بسته میکنید، بعد که مفصل رو پیدا کردید با این روش، با این دوتا انگشت ها ماساژ میدین. حالا No, just keep close, yeah, just massage. Well done. خیلی خوب میتونید اینو به این طریق یه 5 دقیقه 4 دقیقه به خوبی ماساژ بدید. خب پس اینو هفته 2 دفعه 3 دفعه حتی هر روزم میتونید انجام بدین که خیلی کمک خوبی داره. خب برای اینکه این مایچ‌های اینجا رو که گفتم میرم به اینجا تاثیر میتونن بذارین، یکی از تمریناش اینه که شونه‌هاتون رو بچرخونید بالا. خیلی کمک خوبی میکنه که خشکی اینا رو بیاره و برعکس انجام بدین. یکی از تمرین‌ها که خیلی خوبه برای این چین تاکه. پس دست رو میذارید روی چونه و فشار میدیم به اون جهت. آفرین. یه 20 ثانیه 30 ثانیه نگه میدارین. حالا میتونید without hand as well. You can do بدون دستم میتونید ببینید قشنگ اینجوری. تو برنامه مختلف هم اینو برای فوروارد هد پاسچر هم نشون دادیم که چونه رو میبرین تو این دوتا مایچه فلکسورای گردن، دیپ نک فلکسور میگن که اینجاست. بنده اسمای لاتین اینا رو استفاده نمی کنم که برای شما گیج کننده نباشه و به زبون ساده بیان بکنم. خب پس چین تاکو انجام میدین، یه چونه رو میارین به طرف داخل، یه 30 ثانیه نگه میدارید و 3 دفعه تکرار میکنید. حتی این تمرین های نک رزیستانس هم برای شما خیلی خوبن. دست رو میذارید بغل سر. آفرین. سر صاف باشه. عالی. و سر و دست رو به طرف هم فشار میدید. ببینید مایچه ها فعال میشن. اینو انجام میدین. carry on for 30 second. حدود 30 ثانیه نگه میدارید و ریلکس میکنی و 3 دفعه تکرار میکنید. بعد طرف دیگر رو انجام بدین. عالی. سرصاف. اینا از پایین ما داریم در واقع شروع میکنیم از گردن و تا بیایم به خود مفصل برسیم. خیلی بعد پشت سر رو نشون میدین که fix your hand together و hands and heads towards each other. بعد دست و سر رو به طرف هم هول میدین و یکی آخری هم جلوی سر میذارید که دستتون رو آفرین یا بذار. عالی. سر و دست باز به طرف هم فشار میدین که این تمرین ها برای مایچه گردن حتی برای افراد سالم هم خیلی خوبن. دوستان حتما توصیه میکنم انجام بدین. خب اینا از اینا. بعد میایم یه 3-4 تا تمرین کششی هم برای مایچه انجام میدیم. این دست رو اینجا فیکس میکنید. خب حالا بدن رو میکشی. آفرین. دست دیگر رو میارید و بالای سرتون رو میگیرید و میکشید. پس اول دست، بعد گردنم میکشید. قشنگ اینا کش میاد تا این پایین. حدود 20 ثانیه نگه میداری و 3 دفعه تکرار میکنید. نفس عمیق بگیر. آفرین. خیلی خوب. همینو دوباره فیکس میکنی. این دفعه میکشیم به این ور. حالا این دفعه سر رو میچرخونید به طرف اونجا. دست دیگر رو بیار و آفرین. پشت سر این قسمت پشتی این مایچه تراپزیوس رو کش میاریم که اینا همه به گردن وصل میشن. همونجور اشاره کردم این چون خیلی نزدیک گردنه و به این قسمت وصل میشه، تمام این مایچه ها میتونن تأثیر داشته باشن و همین مدل رو برای طرف دیگه هم انجام میدیم. پس دست رو فیکس میکنید، بعد سر رو میکشید. یه بار دیگه نشون بده مونیکا. First pull the arm and then the head.
بیشتر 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 بیشتر. آفرین، تا آخر برید. کشش ها رو باید خوب انجام. یکی بعدی هم که سر رو میچرخوندی و به پایین برای دو طرف. خیلی خوب، مرسی، thank you. یکی بعدی دستا رو میذارین زیر چونه و حالا چونه تو هول بده به بالا. برو بیشتر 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 بیشتر. عالی. قشنگ سر رو هول میدین به طرف سقف با دستاتون. 30 ثانیه نگه میدارید، 20 ثانیه نگه میدارید، 3 دفعه تکرار میکنید. حالا یکم میریم بالا و به طرف راست میپیچونید. قشنگ این در واقع اینجا رو باید هول بدین یکم که این مایچه اینجا کش میاد که خیلی کمک خوبی داره. و طرف دیگه، این طرف دیگه رو آفرین بالا و به بغل. آفرین که این مایچه رو کش میارید. خیلی خب، این از یکی بعدی هم دستا رو میگیریم پشت سر و میکشیم به طرف چونه. آره، پایین پایین پایین، برو بکش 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 بکش. و حالا که اینجا رسیدین یکم میچرخونید به چپ یک مقدار خیلی کم و به راست که این دو طرف مختلف پشت گردن رو کش میاره. خب این از مایچه‌های گردن که خیلی کمک میکنن به مفصل TMG. حالا تمرینای خود TMG را مستقیم که این مفصل رو گفتم اندازه تمرین میدن و انجام میدیم. یکی اول دهنتون رو باز میکنید، میبندید. آفرین. ببینید الان این انگشتاتم بذار اینجا، حس میکنه قشنگ. باز کن قشنگ، بیشتر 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 بیشتر. آفرین. و ببند. 10 تا دفعه تکرار میکنید و بعد نگه میدارید. دوستان این شایعه خیلی زیاده، حتی خیلی ها این آسیب رو دارن خودشون اطلاع ندارن. به همون خاطر خیلی کمک میکنه که این تمرین ها رو انجام بدین. یکی بعدی یا یک چوب بستنی پلاستیکی میتونین توی دهنتون بزنین یا حتی بدون اون. میرین چپ و راست، فک پایین قشنگ یکم مور yes. آفرین. پس فک پایین رو میبرین چپ و راست. این مال ایشون الان یکم محدودیت داره، یکم بیشتر از این باید بره. نگران نباش. خب یکی بعدی میارید اینو چپ و go to the side and hold there. میریم به طرف چپ. بر فرض میگونیم که مال طرف چپ ایراد داره. میرین hold for 30 seconds and return. Now to the right, hold. پس میریم به طرف بغل، فک پایین رو میبریم به طرف بغل، نگه میدارین 15 ثانیه و ریلکس میکنید. خب یکی دیگه هست goldfish exercise میگن. یه دست رو میذارید one finger روی مفصل میذارید، یکی بعدی روی چونه. حالا زبان رو میچسبونید به فک بالا و فک پایین رو میبندین و میارین پایین و ول میکنید. آفرین. well done. عالی. اینم 10 دفعه انجام میدین. خیلی خوب، thank you. خب این تمرین باعث میشه که این موبیلیتی این مفصل خوب بشه و 10 ها فایده داره برای اون غضروف اونجا و متقارن کردن اینا. یکی بعدی فرض کنیم باز طرف چپ شما مشکل داره. do this pull all the way to the left and now open close. yes, keep going. 1 2. این در واقع الان تقویت میکنیم مایچه اینور که گفتم در خیلی جاها وقتی مثلا یک طرف دندونشو کشیده 4 ماه 5 ماه با این طرف استفاده نکرده، این مایچه اینور ضعیف میشه، آتروفی میگیره خیلی شدید، که با این کارا میتونین تقویت بکنید که روز در میان یا هر روز میتونید اینا رو انجام بدین. یکی بعدی این دست رو میذارید اینجا، حالا فکتو به این ور میاری و با این دستم هول میدی. push let me put my hands. ببین هول بده. push no, push towards me Monica. hard and relax. now do by yourself. هول بده محکم. آفرین.
و ریلکس. حالا اونور رو نشون بده. پس انگشت رو میذارید اینجا، با این مقاومت میدین بهش و هول میدین، یه 3 دفعه تکرار میکنید. یکی بعدی 2 تا انگشت رو میذارید زیر چونه. حالا میخواین دهنتون رو باز کنید، hold there please، و مقاومت میدیم بهش. قشنگ عالی و ریلکس. پس انگشت رو میذارید اینجا، در صورتی که فکتون رو میخواین باز بکنید با انگشتتون همچنان مقاومت بهش میدین که خیلی خوبه، کمک میکنه به تقویت اون مایچه. یکی بعدی دوباره 10 دفعه چپ و راست میرین و میبندی و باز میکنی، open and close as well. دوباره تقویتی را انجام دادیم، باز این چند تا تمرین انجام میدی. عالی. پس اگه احیانا دردی در این منطقه که اینجا میشه حس کردین، سرگیجه های نامشخص، گوشتون یکم بعضی وقتا گوشتون میگیره به خاطر مشکلات این TMG یا همچین علائمی داشتین، میتونید متوجه بشین که این آسیب دیده باشه، و یا مسائل ناراحتی‌های دندان و فک اگه داشتین که پیش دندانپزشکتون میرین، اونم معمولا توصیه لازم رو میکنن. و در آخر این تمرین هم باز میتونید 2 دقیقه ماساژ بدین. در بعضی مواقع که درد خیلی شدیده میتونید از یخ استفاده بکنید، یا اگه لازم شد از گرما استفاده بکنید که یخ برای التهاب خوبه. اگه خشکی و تندرنس داشتین یکم گرما میتونید استفاده بکنید. به هر حال با این روش بدون تردید کمک خیلی زیادی میکنید به آسیب‌های مفصل TMG که یا همون مفصل فک دهن هست و میتونید خیلی کمک بکنید که اونو خوب بکنید. خب امیدوارم این تمرین رو انجام بدین و حتی اگه مشکلی هم ندارید، باز برفرض یه دندونتون کشیدین، یکم میتونید از این تکنیک ها انجام بدین که کمک بکنه به پیشگیری، که امیدوارم این نکات رو انجام بدین و از این آسیبم خلاص بشین و ناراحتی و دردی نداشته باشید. خب در اینجا به پایان برنامه رسیدیم. امیدوارم که این برنامه هم مورد استفاده قرار گرفته باشه و با مراقبت از بدنتون بتونید به سلامتی خودتون بیافزایید و بدن سالم و روح سالم میتونه به بقیه هم کمک بکنه و خدمتی به دوست و همسایه و فامیل بکنه. پس برای هر گونه انتقاد، نظر و سوال میتونید از طریق مختلف سوشال میدیا که در اینجا میبینید با ما در تماس باشین. بنده سعی میکنم هر چند هفته یه بار سوالات شما عزیزانم بخونم، ولی خب متاسفانه سوال خیلی، خوشبختانه شاید بگم، سوال خیلی زیاده و نمیتونم بیشتر از این دیگه وقت برنامه را بگیرم. ولی اگه احیانا بیماری دارید به آرشیو های برنامه‌های زنگ سلامت مراجعه بکنید. بیماری زیادی هست که هنوز در آینده بهشون خواهیم پرداخت، ولی همین الانش هم حدود 340 تا برنامه برای شما تهیه شده که 90%شون تمرین های مختص به یک بیماری یا یک آسیب رو نشون دادم که اکثر سوالات شما را در اونجا پیدا خواهید کرد جوابشو. در اینجا تا هفته بعد و برنامه بعد شما را به خدا میسپارم. شب و روز خوش. خدا نگهدار.